نمونه اشعار ملا خداداد پیاوش. خلق نیکو کن که عالم زیر فرمانت شود، چون سخاوت کن به هر کس لطف و احسانت شود. روز فرصت است باید عذر عصیانت شود، از قضا روزی که مرگ آید مهمانت شود. دولت و مالت تلف به حکم و فرمانت شود. آن زمان فریاد رس باشد خدای متعال، کی رسد سر وقت تو فرزند و این مال و عیال. با تو کار آید در آن دم بندگی رب الجلال، یک سو شور و یک سو غوغا، یک سو پرسان و سوال. یک طرف شیطان شریر در قصد ایمانت شود. طاعت سبحان بکن تا زنده هستی در جهان، عمر تو سرمایه باشد مخرج او رایگان. هیچ شی در کار ناید جز همین سود و زیان، در گمانت این قدر کی بود نقصانت شود. در گمانت این قدر کی بود نقصانت شود. در قضاوت مرگ تو هرگز ندارد آر و ننگ، این دل سخت تو را از قهر بگرفته است زنگ. وقت طاعت بهر دنیا می نماییدی درنگ، چون که بسپارند تو را در خانه تاریک و تنگ. از تو بیزار جملگی خویش و عزیزانت شود. مال دنیا را همیشه داشتی زیر نگین، تا به کی تو زنده می باشی مرگ است در کمین. عفو کن بر جان خود این راه پرخوف را ببین، ریزه ریزه استخوان‌هایت بریزد در زمین. خانه کنج لحد ای بنده خاکدانت شود، چون اجل آید به تو از مرگ کی یابی امان. در پی نفس هوا این دم همی گردی روان، بعد مردن من تو را کی یاد آرند دوستان. در سوراخ گوش و بینی جای گیرد گژدمان، مسکن ماران دوزخ هر دو چشمانت شود. چون نمیگیری تو فرمان خداوند وحید، سمع کن در روز و شب احکام قرآن مجید. حق تعالی مال دادد روح در جانت نمید، تا حیات بودی کسی بی کس از او دستی ندید. بعد موت یک جو نباشد زیر دندانت شود. پخته غفلت به گوشت تا به کی باشد حیات، کی تو میابی نجات آن دم که مرگ آرد برات. نعمت وافر خدا داده است بر هر کائنات، خود نخوردی خیر ندادی ماندی او را بی زکات. در عذاب سخت شدت ما در جانت شود، می روی در خواب غفلت از سر شب تا سحر. در پی دنیای ویران می روی ای بی خبر، روز مردن هیچ در فکرت نمی گردد خطر. در شب جمعه که ارواحت بیاید پشت در، پس بگردد ناامید محتاج یک بارت شود.
وعده کردی با خدایت در ازل روزی الست. این زمانت نفس شیطان با تو کرده بند و بست. زان که عصیان بر دلی تاریک بی نورت نشست. عهد و پیمانی که در میثاق اگر داشتی شکست. توبه کن نزد خدا تا عهد و پیمانت شود. عاقبت این جسم پاکت در تی آب و گل است. هر که رفته از جهان صد گونه آرمان در دل است. ای دل تاریک تو با زنگ عصیان مائل است. سوی فصل خود که میبینیم سراسر مشکل است. این چنین آسان اگر از لطف و احسانت شود. کرم ها خواهد خورد این جسم بدبوی تو را. وارثان که یاد آرد شوکت و خوی تو را. سوی قبله دوستانت میکنند روی تو را. میکنند داغ پوست پیشانی و پهلوی تو را. ای بخیل این مال و ملکت آتش جانت شود. خوف کن از قهر حق از ذات وی ترسنده شو. از هوای نفس شیطان درگذر آینده شو. سوی اصل خود نظر کن خود به خود شرمنده شو. از سر صدق و یقینت ای خدا داد بنده شو. غیر الله دیگر کس نیست غفرانت شود. و یا این سروده زیبای دیگر مخمصه بر غزل حافظ. ای خدا خود را کم از جنس بشر میبینم. همه حال کل خلق را به نظر میبینم. فسق و عصیان همه شب تا به سحر میبینم. این چه شوری است که در دور قمر میبینم. همه آفاق پر از فتنه و شر میبینم. لقمه های همگی خلق جهان گشته حرام. سود و رشوت شده عالمگیر در کل اسلام. نیست در خرد و کلان پاس و تعظیم و سلام. هر کسی روز بهی می طلبد از ایام. مشکل آن است که هر روز بدتر می بینم. تو چه دانی به جهان نعمت الوان چند است. شکر گفتن به زبان در همه حالت پند است. هر که در کسب و کمال است به دنیا بند است. ابلهان را همه شربت ز گلاب و قند است. قوت دانا همه از خون جگر می بینم. زین جهان می گذرد پیر و جوان ای یاران. توبه کردن سر مردان و زنان فرض بدان. علم در سینه هر بی عملی گشته نهان. اسب تازی شده مجروح به زیر پالان. طوق زرین همه در گردن خر می بینم. همه عالم شده شرمنده و پیش داور. نرسد نخل جوانان زمانه به ثمر. نشود اصل محبان و جوانان بیزر. دختران را همه جنگ است تا جدل با مادر. پسران را همه بدخواه پدر می بینم. است با قرب عزت آن که همه زر دارد. نیست محتاج برادر کسی که دختر دارد. خوردم راه کلان خود را برابر دارد. هیچ رحمی نه برادر با برادر دارد.
هیچ شفقت نه پدر را به پسر میبینم. ای خدا داد تو شبها ز دیده خون ریزی کن، به همه خلق خداوند توان نیکی کن. خویش و اقوام خودت را برشان دردی کن، پند حافظ بشنو خواجه برو نیکی کن. که من این پند بی از دار را گوهر میبینم.